زلزله به خیر تیر شد، از شما کس شهید ندادین؟ چی خیر تیر شد؟ از ما 6 تا از ما شهید شد. دخترم شهید شده، برادرم شهید شده، لباسا دخترم اونجا میایم بوی میکنم. شهید خو ندادین؟ 7 شهید دادین؟ خانم با یک دختر داشتم از دست رفت. گفتم اینجا جایی است که آدم با آسانی گپ زده نمیتونه، جز خاموشی، جزی که درد بکشه. طالب ایرادی تا زلزله که هست یاد نمیده که تا دوامدار باشه، چندین روز دوام کنه. و ما از غزنی آمده ایم، کمک هم قده خود آورده ایم. تندرگازی و مست یک کپسولی امی پیکنیک امی چیز میزای بیاماده. ما اینا رو احتیاج نداریم، ما احتیاج سرپناهی داریم. دولت امارات اسلامی باید ما یک جایی ببره که از همین ملک منطقه کنده شیم. وطندارای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با این گزارش ما نمیدانم که بگویم خوش آمدین یا خوش نامدین. ما به ولسوالی زندجان هرات به قریه نایب رفیق تقریباً 75 کیلومتر از مرکز شهر هرات فاصله داره و به همینجاست، به جایی که کاملا یک دنیای دیگه است و به هر طرفش که نگاه میکنی درد است، رنج است، غم است، تشویش است، دلت توته توته میشه، پارچه پارچه میشه. تقریبا یک هفته میشه که بیش از 10 بار در چندین ولسوالی ولایت زیبای هرات زلزله شده. مردم هرات بیشتر از هر زمان متضرر شدن، به خصوص چند ولسوالیش که زلزله شد. و همی فعلا هم به قریه نایب رفیع هستم و این قریه نسبت به سیاآب و چندین قریه یا ولسوالی دیگر ولایت هرات زیادتر شهید داده، زیادتر زخمی شده، زیادتر خانه ها تخریب شدن، گو مالشان هنوز هم زیر گل مانده، حتی زیورات قیمتیشون. یک چیز دیگر هم باید براتان بگویم که ما تقریبا 2 شب میشه که به هرات هستیم. در همین 2 شب طوفان و شمال به اندازه است که باور بکنین که کسایی که اینجا بود، ما گفتیم در گذشته هم همه قسم بود، گفت دمی چند روز ما نمیفهمیم که چی شده به ولایت هرات. در پهلوی زلزله بعض گپای دیگر هم گفتن. یگان گپایی که حاشیه‌ای است ولی من تا مطمئن نشم هیچ وقت گپ را با شما شریک نمی سازم. او گپای حاشیه‌ای را فعلا میمانیم. این که جدا از زلزله یگان زمزمه های است ولی تا به حال مطمئن نیست. این قسمت ها را که میبینین تنها هم یک جایی که نان پخته میکردن در اینجا، اینی آباد مانده در اینجا دیگه. همین هر گوشش را که دیدیم به خاک یکسان شده. این طرف کسایی که وسایلایشان مانده در اینجا، در این قسمت، خداوند هیچ مومن مسلمان بی خانه و بی کاشانه نسازه. با این گیلاس او نوشید، چای نوشید، امروز در جمع ما نیست. 4 دانه گیلاس است اینجا و واقعا که خیلی دردآور است. گفتم اینجا جایی است که آدم با آسانی گپ زده نمیتونه، جز خاموشی، جزی که درد بکشه.
هدف از آمدن ما هم در این قریه نایب رفیع ای است که غم شریک این مردم باشیم، در پهلویش از آخرین جزئیات شما را با خبر بسازیم که در اینجا چه میگذره. حالا از طریق صفحات اجتماعی، از طریق چینل یوتیوب ها شما مشاهده کردین، دیدین که واقعا قریه نایب رفیع و چندین ولسوالی دیگه چندین قریه دیگه در ولسوالی زندجان همش به خاک یکسان شده. در پهلوی از این بتانم که چقدر قاعده واسه توان میتونم که وطندارای ما را کمک بکنم. اون چیزی که ما پرسان کردم پیش از اینکه داخل قریه بیم، گفتن که هنوزم بعضیا به خاطر از اینکه اجسادشان زیر گلا مانده هنوز هم میپالن و در پهلویش زیورات قیمتیشان زیر امی خاک و گل مانده میخواین که اونا هم پیدا بکنن. به هر طرف ببینی هر چیز هفتیده و شما ببینین که حتی کلمه های شریف که در خانه ها بوده اونا توته و پارچه شده. این گوسفندکم معلوم میشه که دمی زلزله میرم از زیر امی گل ها کشیدن. خب به هر صورت در اون قسمتم طوفان زیاد است، ببخشین که اگر تصویرهای ما درست‌تر نبود. در اون قسمتم خیمه هایی که اونجا هست یک تعداد در او خیمه هاست، میخوایم که طرف هم بریم بر شما جزئیات داشته باشیم و در کل کسایی که اینجا هست آخرین گپا را میخوایم داشته باشیم از اونا که چقدر کمک صورت گرفته و کسایی که کمک کرده خداوند خیر نصیبشان بکنه. برای زخمی ها شفای عاجل میخوایم، برای کسایی که جانایشان عزیز دادن خداوند غریق رحمتشان بکنه. سلام علیکم، اجازه است؟ خوب هستین؟ خسته نباشین؟ شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ سلامت باشین. کمی نزدیکم بیاین، ما از تلویزیون آریانا هستیم. تشکر. چطور که اینجا آمدین؟ برادر محترم بازدید به خاطر آسیب زدگان که با این زلزله‌ای که چند روز قبل رخ داده بود. خودم از ولایت غزنی هستم. همراه محترم سواجی صاحب و شفیق خان اینجا آمدم که یک دفعه از همشهریای خود پرسش کنم، دیگه چیزی گفتن نمیتونم. خداوند شما رو خیر نصیب بکنه. این از غزنی آمدیم. ما از غزنی آمدیم، کمک هم قدی خود آوردیم، حتی از آلمان، از زنان آلمان کمک شده بود به حساب از ویتر شما اونجا آورده بود، کمک بر ما رسان. ما هر کدام از دست خود هر نفر میبینیم خانهش خراب شده، اما پول برشان میرسانیم. این کمک های زنان افغان است به حساب این چی رسیده از آلمان. از آلمان خیر ببینیم. ما از اونا یک جان تشکری می‌کنیم که پول روان کردن که حق به اقدار باید برسه. دیگه خودم هم شخصا به حساب همین کار کردم که اونا وکیل گرفتن مرا. دیگه ما از قماندان سبزکی خواهش کردیم که به حساب قدیم ها بیاین، اینا ما را همراهی کردن، به حساب امنیت ما را گرفتن تا که ما در اینجا صحیح خیر ببینیم. ایرا میگن حس مردم دوستی، حس وطن دوستی. خودشان از غزنی ولی به هرات به ولسوالیش میاین مردم کمک میکنن. بسیار تشکر، خداوند خیر نصیبتان بکنه. بسیار زیاد تشکر. بسیار تشکر. تلویزیون آریانا یک جان تشکر. بسیار تشکر. بخیر باشید. خداحافظ. بخیر. خوب هستی؟ صحتت خوب است؟ نامک چیست؟ شارزا.
شارزا جان، زلزله به خیر تیر شد، از شما کس شهید ندادین؟ چی خیر تیر شد از ما 6 تا از ما شهید شد. شش نفر از دست دادین؟ 6 تا از ما برفت. یک خود موندم، زن موند، یک خورده دیگه بمونده. دیگه دخترها بچه‌ام جوانای شهید شد. اینا میبینی کوشا بچه‌ها من دخترم دخترخانه که رسیر میکردم. 1.5 لک جیز خریده بودم. اینا جیزا اینه که بازو جیز بدم اون کوشا اینا برای اینم سنلین بگیرم. اینی چی هست؟ اینی خانه جور میکردن دخترخانه که رسیر بکنم. 1.5 لک مال اینجا برفتن اینم 100 تا نلین بگیرم. حالی جیز برای کی خریده بودی؟ با داماد خو که دختر خواه رسی کنم. ها برای داماد خریده بودی؟ که دختر تا به خیر پشت بختش بره. طلاش برفت همش برید 1 لک طلا داشت بره. 1 لک طلا داشتی؟ او هم زیر همی آوار هنوز پیداش نکردی؟ نه پیداش نکرد هیچ نه. در فامیل کیها را از دست دادی 6 نفره؟ 6 نفر 3 تا دخترام بوده، یک مادر بوده، 2 تا بچه هم بوده. تا به حال کمک شده برات؟ نه چی کمک بیاد؟ کمک هیچ نشده؟ نه اون کمپلای منجی بداده دیگه چی نداده تو. خب حالا پشت همین چیزایی که مانده آمدی ببری؟ نه اینا چکار من سالم تراد میبرم. تنها همیا یک ذره یک بدر بگیرم مادر از 2 خونه پر بودم اینا بگیرم مادر. مگه چی گیر مادر؟ کودکام غیق مکشی صداش می آمد. ایسو دیگه چی مانده؟ ایسو دیگه چیز نمانده اینجا؟ زیرم کل خواب بمونده باشه ما چیم خیر باشه تشکر. من یک چیز را از جیبم برات میتم. خیر باشه امیره از طرف ما بگی سایز بگی خیر است. خدا مهربان است. خیره گریه نکن. صداش میام غیق میکشید بابا زیر کلخا غیق میکشید داد مزد. باز نجاتش داده نتونستی؟ نه ما با اینجا بند بودم تا اینجا زیر خاک بودم. خودت هم تا این قسمت در زیر گل خشت اینا مانده بودی؟ اونا پشت سر ما تخمونه بود. ما که زلزله شد ما حرکت کردم تی در بفتادم تا به زیر خاک. اونا پشت سرم بود غیق میکشید که بابا غیق میکشید بابا دولت دیر ما. دولت می آمد مر بکشید اونا با ما پیار ما اینا می کشا می دختر می کارسی میکردم کشا زنه چبلا این چی هست؟ سرپویا اینا سرپویا دختر می بود الله. این سرپایی همو دخترت هست که آرسی میکرد اما پیش از آرسی از این دنیا رفت. پیش از آرسی برفت. حالا تنها خودت ماندی؟ خودم ماندم. زن من یک خوردگی هم هست دیگه نی. خودت خانمت یک تا دختر خورد؟ بس همی؟ نه خب خیر باشم. یک کالم زخمی هم خورد داخلم خیمه. یک نفرم زخمی است؟ کی هست او؟ از خود منم. خب هم دختره که خورد که مانده؟ خیر هرچی از جانب پروردگار است. میفهمم که مشکل است، سخت است برات، اما با گریه کردن چیز جور نمیشه. خیر از دل آدم خالی میشه، اما این از طرف پروردگار بوده. صحیح است؟ ایرا جز خودش میدانه که چی باید بکنه در کدام وقت و چی باید نکنه.
خیر باشه. بسیار تشکر. قربانت. برو دیگه حالا چیزایی که موندم ما را گرفته برو برای ما دیگه چیزی کار اگه بود ما هستم اونجا موتر سیز تم خیمه های اون زخمی من میرم اونا گیره میکنه. حالا خیمه اونجا هست برات. تم خیمه های پیش در نشه برفته دیگه رو اینجا. سلام علیک. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ شما خوب هستین؟ سلام سر. بخیر هستین؟ شما از این منطقه هستین یا از جای دیگه آمدین؟ از جای دیگه آمدین؟ به خاطر چی آمدین؟ به خاطر غم شریکی هم دوستان. به خاطر غم شریکی آمدین. خدا خیرتان بده. از هرات هستین؟ بله از ولایت هرات. خب آمدین کدام کمک چیزی مد نظر گرفتین؟ یه ماده همینجا غریه را ما نزدیک ببینیم با همین کسایی که متضرر شدن با اونا احساس غم شریکی هم دردی کنیم دیگه انشالله به توانه خوب و استوان خوب هر کس استلامت چیز داره که بیا اینجا اینا را هم نزدیک ببینه و هم کمک چیزی به استوان خوب که داشته باشه برای از متضررین بکنه. صحیح خیر ببین خدا خیرتان بده که آمدین تا اینجا حداقل چیز از دست آدم اگر نامد غم شریکی خو میشه یک دلداری خو میتیم یک هموطن خودم. همین بزرگای هرات براتون قصه کرده که در هرات همین قسم زلزله که شده بود در گذشته هم شده بود در هرات یا نه؟ طبق فرموده هم بزرگا سابق اونایی که زلزله شدید تاوال به ایراد یاد نمیدادن. این زلزله های میشد زلزله های خفیفی یا پس لرزه های بوده یا زلزله های بوده که مثلا شدت یا خیلی زیاد نبوده. تا حال به ایراد این زلزله کسی یاد نمیده که دوامدار باشه چندین روز دوام کنه و به اصطلاح شدت از هم خیلی بالا باشه. تا حال به ایراد کسی یاد نمیده رقم زلزله های میشد این زلزله خفیفتر خیلی تخریبات نداشته و این مدت زمانی هم طولانی نمیشده که یک هفته دوام کنه. یعنی که بی سابقه بود. خطرناکترینش همین زلزله. همین جنوب غرب بی سابقه بوده تا حال. خطرناکترین همین زلزله اولین زلزله که به اوزی جنوب غرب میشه. بخیر باشه. عوام سرتر شده میره. این کاکای من همراه کمپل است. خدا کنه بخیر گذشته باشه. الهی آمین برادر. خوب هستی کاکایم؟ شکریت فضل خدا. جانک جور است. سلامت باشی. چطور که ششتی کتی کمپل دی طوفان چیکار کنیم؟ وعده خدا همی تو بوده. ای بی پینک منو مشته بوده. وعده خدا بوده. ایجا که ششتی اما تو ششتی یا خانه بوده چه رقم؟ خانه ما بوده برار ما. دختر ما شهید شده. برادر ما شهید شده. لباسا دختر اونجا. میایم بوی میکنم. خانه و زندگی بره. خانم مت پیشت برادر ما برای دختر سالم زیر خاکا شد 10-20 گوسفند زیر خاکا شد برای 1000 بله برای اوار شد. طلا بوده برادر از زن و گوشوار بوده چوری بوده 6,000 پول بوده به تی صندوق برات کار خورد لالوان شدیم بیچاره شدیم. این همیشه شده برار میگم. همین وقتی که زلزله شد خودت کجا بودی؟ همین قصه از امیر برای ما بگو که همین زلزله به خاطر که بعض گپایی را که میشنوم مرا آزار میده که همین زلزله چه رقم خرش باد نماد. خانم و برادر خونه گو گوسپندا گفتم بالا برای گوسپندا بدرشه که بدرشه مور باور نداشت. خانم جلو زیر کلاه شد با ما شدم با دختر میشه. همین سرام بلند شد پدر زن بیامد دختر خور بدر کرد مرم بدر کرد دختر خورم بدر کرد بسم الله الله اکبر. نمیت شد برار ما. چند نفر شهید دادین شما هست؟ شهید با ما معلومات نی. ما دروغ به میری سفید با تو دروغ. شهید بسیار شده.
خب از فامیل خودت؟ فامیل خود برادر تو دارم دختر مشهید شده برادر مشهید شده دختر خسوربوره مشهید شده دختر خسوربوره دیگه مشهید شده پسرمو 4 تا دختر شهید شده پسرمو دیگه دختر شهید شده داییمو بوده شهید شده و بچه‌مو مدغولام خی بچه شهید شده یعنی فک فامیل مخمینا شهید شده از مو عبدالغفار مو مادری شهید شده کامل زن بود یعنی قومی مخمینا شهید شده افاق فامیل خود دستک تا ما اوگار شده دست ما بفتادم چون چی بالا اوگار شده بالا تا نمیشه وات نمه یعنی میتی شده برات در یولی چی مانده در اوجا او طرف از شما او طرف گفتی چیز مانده او بر گوسپند بوده بالا برید به زیر خاکا شد اونجاست او گوسپند بوده به زیر خاکا شد ولی گوسفندار از زیر خاکا کشیدی تا بال یا مانده گوسپند برفته بالا براش چیزی بکشیده ببرده مردم بیرو بنداخته دور بوی مداد خب او یعنی این خانه خود ما بوده میبینی که تو برفته بین اتفاق فیصله شده میبینی این خانه خود ما بوده شال و شتف و جل و بند و بساط ما هم برفته خیر تا بال برای شما هم کمک شده نشده کمک برادر سکو برادر من به می زندگی تا حال ما چه با ما می کمپل و مست یک تندورگازی و مست یک کپسولی امی پیکنیک امی چیز میزای بیاماده ما اینا رو احتیاج نداریم ما احتیاج سرپناهی داریم احتیاج داریم که ما یک خورده دولت پول بده که یک جای سرپناه باشه زمین باشه که اونجا سرپناهی بزنه زمستون شده جا خونه ای باشه که ما بریم اونجا زندگی کنیم ما او را از دولت میخوایم صحیح یعنی که حال این حال خب باز اگر در اینجا پس امکانات هم باشه که جور کنن حال خود زمستان میشه وقت کار هم نیست بیره باید در تابستان بهار دیگه باز کار شروع اما فعلا یک جای موقتی باشه که شما یک موقتی باشه صاحب که مو زندگی بکنیم زمستان شده هوا سرد شده زمستان شده که ما یک جای زندگی هیچ چیز نمانده دیگه زندگی خلاص تمام ده خیر باشه خیر باشه هر چی که از جانب پروردگار است بیشک مردم که بشید من گفتم ما مردم گفته که گفتم یا جانب پروردگار حالم واده ازو همو طرفتی بوده باید ما زیرم کل خواهش تشکر زنده باشی سلامت باشی کاکا سلام علیک خوب هستی؟ جانک جور است؟ از امی هستی؟ از امی قری هستی؟ زلزله به خیر گذشت؟ شهید خو ندادین؟ 7 تا؟ تمام اعضای فامیلت بود؟ کیا بودن؟ نماشام بود بر آرشام بود بچه هم بود خب نواسایت بچه هایت دیگه؟ زن بود برای خب خانمت هم شهید شد؟ یک آرشه که من مون دیگه 7 نفر از میکشتش کی مونده؟ یک خود منم یک آرش دارم مون خب خداوند مغفرت کنم چی بگویم؟ حالی چی اسیر کجا میبری؟ این بیارین پاسم کنم یک جای هسته ما میشه میترسن شو برای خود دوپا کنم من ندارم کود چارت ندارم خب صرف اینمی مانده بعد نمی با همه من رو خیلی دو تکتوش بمون بسم الله الله اکبر خیر باشه حالا میری طرف خیمه اون میرم پیشم خراب پرتم کنم خیمه بود دوپا کردم تو نستم در مون کلمبا بالا من بودم مرا موبایل شد خیر باشه جگر خونی نکو چیکار خداوند مغفرتشان کنه سلام علیکم شما خوب هستید؟ سلام علیکم بخیر هستید؟ بخیریم شما خوب است؟ بخیر هستین؟ خیرتیست ان شاء الله شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ شما چطور اینجا هستین؟ از همین قریه هستین؟ ما از هراتیم از یک از ولسوالی هرات
ولسوالی کشک کهنه. اینجا با واسطه ازی که هم همدردی هم از اوضاع آوار دیدن کنیم. ما تشکر میکنیم از شما که به اینجا تشریف فرما شدیم. از اوضاع وخیم یا آسیب دیده زلزله قبلی گزارش تهیه میکنیم. تشکر میکنیم از شما که از راه دور تشریف فرما شدید اینجا که از مردم مظلوم، رنج دیده، غم دیده، غمبار افغانستان و به خصوص ملت رنج دیده هرات که به این نقاط آسیب پذیر شدن، جانای شیرین خود دست دادن همشهریان ما، هموطنان ما، شما گزارش تهیه میکنیم. تشکر میکنیم برادر از شما. بسیار زیاد تشکر. همگی از اینجا آمدین سر به خاطر همدردی دیگه. در این قریه نایب رفی میشه نه؟ بسیار تشکر. ما خوشحال به این میشم که اینا حداقل احساس دارن، میاین در قریه‌هایشان از کسایی که آواره شدن، در به در شدن، خاک به سر شدن دیدن میکنن و غم شریکی میکنن. همین که یک هموطن ما را در آغوش خود بگیریم، یک دلداری بتیمش، اینمی هم دمت یک شرایط ما فکر میکنم حداقل یک گوشه درد خو میتونه که دوا بکنه. اما تو نیست؟ ان شاء الله. تمام تشکر میکنم از شما که اگر شما تلویزیون فکر کنم به تلویزیون آریانا است که همیشه گزارش های شما، همیشه برنامه‌ای که شما تهیه میکنیم، ما حتی خارج از کشور بودیم ما برنامه شما رو دنبال میکردیم. تشکر میکنیم که به این شرایط وخیم که هم گرد و دولخته هم راه صعب العبور که شما به اینجا تشریف فرما شدیم تشکر میکنیم از شما. ما یک از شهروندان هرات از ولسوالی کشکان قریه زنده شب به نام عبدالرسول اسحاقی. بسیار تشکر. بخیر باشید. بخیر باشید. خداحافظ. خب در او سمت خیمه ها هست، میخوایم بریم به طرف خیمه هایی که در اونجا هست، ما ببینیم که چه امکانات برشان است، چقدر کمک آمده، در چه وضعیت هستن. میریم او طرف. چیزی را که من میبینم یعنی به حد این زلزله قوی بوده، خانه های گلی را خو کاملا هموار ساخته. اونو اتاقه که کاملا سیمیتی است، دیوارایش درس کرده، یعنی دیوار سیمیتی را که رقم کرده خود دیگه هر جایی که گلی بوده دیگه بدون شک چیزی نمانده. خیمه هایی که در اینجا هست، اینمی شمال و طوفان یک تعداد خیمه ها هم پاره کرده، تکه و پارچه شده. اون طرف خیمه ها هست، اینجا هم خیمه هست، یک تعداد اینجا هستن. بتانیم امروز از یا کمه گپ بزنیم. سلام علیک. خوب هستین؟ خدا کنه بخیر گذشته باشم. شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ شما هم خوب هستین؟ مسئول نماینده مهربانی در پالیمه. خوب هستین؟ شما خوب هستین؟ همین نامتان رو بگوین. مولوی محمد نادر ارباب قریه نایب رفی می باشه. خب اینمی قریه نایب رفی، شما نماینده اینمی قریه هستین؟ ارباب یا نماینده کل قریه هستیم. صحیح. ارباب خب به لفظ خودتان است دیگه. همون نماینده و ارباب یکی میشه. صحیح. بخیر باشین. اول خو تسلیت میگم برای همه شما که شهید دادین. زیادتر تخریبم امی قریه دیدم. بزرگترین آسیب را که دیده امی قریه است. قریه نایب رفی که مربوط به ولسوالی زنده‌جان میشه. در امی قریه به چه تعداد فامیلا زندگی میکردن؟ مشخص و دقیقش بگوین که حالا آمار و ارقام را خب از هر جای هر کس گفت که قدر است و قدر است. ما میخوایم همین دقیقش رو بفهمیم چقدر فامیل در اینجا زندگی میکرد. دقیقش ما که از من بشنویم 362 فامیل اینجا زندگی میکردن. 362 فامیل؟ بله 362. خانه 180 خانه بودن. خب 180 خانه بود. بله. امی 180 خانه و از همه قدر فامیلا که گفتین، کدام خانه هم آباد مانده؟ یک خانه هم آباد نمانده به جز از یک مکتبی که از پخته داشتیم، همون مکتب ما سر جا خوب مانده، دیگه هیچ چیزی آباد نمانده. چقدر شهید داده امی قریه؟ 217 نفر شهید که خود ما به دست خود بسپاریم به خاک.
217. 217. چقدر زخمی؟ 150 تا هم زخمیه که حال به شفاخانه. خب این زخمی ها رو تمامش انتقال دادن به شفاخانه؟ همه انتقال دادن به شفاخانه هستن. خب فعلا اینی خیمه ها در این خیمه ها کسی هست یا نه؟ نه فعلا به غیر از این مردا که اینجا هست کل فامیل های خورد و ریز و یا خانم های زن که هست اونا همه که ما انتقال دادیم به شهر، اونا به شهر هست. خب همه گیر انتقال دادیم؟ بله. خب تا به حال کمک هایی که شده از داخل از بیرون اگر تو به یادت نیست مثلا تخمینی یا تقریبا چقدر کمک ایجا آمده و کمک ها چی بوده؟ و کمک ها عبارت از همین خیمه ها بوده و یک اندازی از لوازم بهداشتی بوده و مواد خوراکی از قبیل آرد و برنج و روغن این چیزایی بوده و دیگه یک 20 تا تشناب سیار اینجا آمده، آب مدنی، آب آشامیدنی یک چیزی آمده، اما نه به اندازی کفایت آمده باشه، به اندازی ضرورت یک چیزی آمده. تو کدام گپ بنیادی تابالت نیست که مثلا اینجا قرار یعنی بیان یا گفته باشن که مثلا در اینجا برای خانه پس همینجا خانه میسازن برای مردم، تو کدام گپ نیست؟ گفته هست که همینجا باید خانه بسازیم، باید باشیم و نباشیم یا چیکار، اما پیشنهاد ما مردم همین 300 فامیلی که وجود داریم هستیم امینا همه که پیشنهاد اینه که دولت امارات اسلامی باید ما یک جایی ببره که از همین ملک منطقه کنده شیم، چون یک جای بسیار هولناک و وحشتناکیه، همین طفلا و همین زنها اینجا زندگی کردن نمیتونن. تشکر. زنده باشید. خیر میبینیم. سرش اوگار شده، زخمی شده، خدا را شکر که جان به سلامت برده، اما تمام فامیلش زخمی شده. من پرسان بکنم یک دفعه می نامه که تا برام بگو. نجیب. چی؟ نجیب جان خانه شما مکمل چپه شده؟ خانه ما گرد آوار شده. آوار شده. از شما فامیلتان چند نفر زخمی شده؟ 4 تا. آلو در شفاخانه هستن؟ خودت حال چطور هستی؟ خوب هستی؟ سالا کم بیتر است. شکر که بهتر هستی. نجیب جان در تابال برتان کس کمک چیز کردن؟ کم خدا شکر دارم که کده خیر بینم. طالب خدمت میکنم، شما خدمت میکنیم، مردم گرد تا سلمونا خدمت میکنم. حال چطور سرکت خوب است؟ حالا که بیتر است. آفرین. نجیب جان زلزله ای آفات طبیعی از طرف پروردگار است، تشویش نکنی، جگرخون نباشی، انشالله که آخرین غم باشه دیگه. صحیح است؟ آفرین. نام خدا. تشویش مشویش هم نکنی. صحیح است؟ این ما از راه دور آمدیم به خاطر از امی که به دیدن شما امیجا ببینیمتان، دلداری بدیمتان که تشویش نکنی که باز خدای ناخواسته مریض نشی و اینمی دردکت کال خوب است بازی زیاد نشه. صحیح است؟ آفرین. نام خدا. امیجا یک باش. یک چیز دیگر هم باید بگویم که از هر کسی که من پرسان میکنم شهید زخمی واقعا خیلی آدم احساس ناراحتی میکنه. از شما چند نفر شهید دادید؟ خانم با یک دختر داشتم از دست رفت. خدا مغفرت کنه. الهی غم آخرتان باشه ان شاء الله. با امید خدا من بخیر باشی. از شما؟ از ما یک کودک بمونه دیگه رو برفت، 3 تا دیگه رفت سر خواب. کی بودن اون 3 نفر؟ اون یک خانم ما بود، 2 تا دختر داشتن. از 4 نفر یکی مونده، اون بیمارستانه. از شما؟ از ما زن بود، مادر بودن فوت کردن، شهید شدن. خدا مغفرت کنه. میگن او زمان درد کسی را خوبتر احساس میکنی که در جای از او قرار بگیری. شاید نه که اگر بگویم 100% اشتباه نگفتیم. یکی از
گزارش هاییم که واقعا مرا خیلی ناراحت ساخته، مرا خیلی درد داد. واقعا همیاله که ما اصلا چشمایی ما باز کرده نمیتونم، به خاطر از اینکه بسیار خاک و گرد از طوفان است در اینجا، ولی در هر حالت کوشش میکنیم که آنچه که مسلک ما ایجاب میکنه و برای شما گزارش داشته باشیم. صحبت های کسایی که در اینجا متضرر شده بودن از اونا هم شنیدین، صحبت های نمایندهش هم شنیدین، گپ های گفتن و خوشبختانه که کمک هم تا حد توان شده به این مردم، ولی گفته شده که در اینجا خانه هم آباد میشه برشان که زندگی بکنن. برای فعلا خونه که حال خینه زمستان هم دراز، ولی خواستاری هستن که یک جای موقتی باشه که باز در اونجا زندگی بکنن تا وقتی که اینجا یک خانه و کاشانه برشان جور میشه. زیادتر اجساد از زیر گل و خشت کشیدن، دفن کردن، خداوند مغفرتشان بکنه، زخمی ها را به شفاخانه انتقال دادن. و در کل چی بگویم، به هر صورتش این گزارش ما در اینجا به پایان میرسه. خداوند یار و نگهدار همه ماش.